خانه یک مادر بی سرپرست است. مادر رو برش آوردیم. حالا ما ازش سوال میکنم که وضعیت چه رقمی است. شما چند نفر هستید مادر؟ کی ها هست؟ دیگه یک بچه شکر مریض که بود نوی بر جورتر شده دیگه کار نمیکنه. شوهر شما شوهر فوت کرده دیگه. فوت کرده؟ دیگه چقدر وقت میشه؟ دیگه خیلی سال میشه. زندگی چطور میگذره مادر؟ ای زندگی که یعنی تلخی هیچ وقت زندگی برای تلخ نباشه مادر. خدا این خداوند یعنی ما نه زغال حال دل شما خریدیم رو نه خوش. دیگه کردیم خانه یخ. زغال نخریدی؟ نه دیگه زغال مقابل نه. مواد غذاییش مواد غذایی هم نداریم. بخاری داریم؟ نه بخاری هم نداریم. خیر مادر نگران نباشیم. حالا ما دفعه نخو 1% حل کردیم. بس مواد سوختم ان شاء الله که خداوند کریم است و رحیم. خوابتین بچه موادشون. صدای مادر شنیدین؟ مشکلاتشون رو بیان کرد. همسرش فوت شده با بچه‌هاش همینجا زندگی میکنه و گفت که هوا یخ شده و کوه نسبت به پایین زمین هوایش یخ است، سرد است. دیگه اینجا بسیار شدید به مواد سوخت نیاز است. ببینیم چی میشه روزهای آینده.